به هر حال خوشحالم که همیهنان حمایت دارن میکنن و این رسانه رسانه اونهاست، این رسانه بلندگوییست برای تمام صداهای خفه شده و بی صداهایی که در داخل کشور اگر خودشان نتوانند صحبت بکنن، لااقل ما بتوانیم صدای اونها باشیم و با هدف بالای آزاد شدن کشورمون که مفهوم واقعی آزادی یعنی آزاد فکر کردن، آزاد اندیشیدن و از همه مهمتر آزاد تصمیم گرفتن، به اون مرحله برسیم که آینده کشورمون رو بتونیم از نو بسازیم. چرا حرف، رأی و نظر مردم تا این اندازه در نگاه شما اهمیت داره؟ به خاطر اینکه تنها چیزی که میتونه تداوم یک نظامی رو تثبیت بکنه اصل مشروعیت یک نظامه و تنها راهی که نظام میتونه مشروع باشه زمانی است که مردم در دخیل باشن در هر تصمیمی که نتیجه این تصمیم یا هر انتخابی رو که انجام میدن به مفهوم انتخاب نمایندگانشون، حالا چه در سطح مجلس باشه یا دولت باشه، به هر حال دولت مردم از مردم و با خواست مردم، تنها زمانی است که میتوان گفتش که یه حکومت واقعا مردمی است و پایه و اساسش رو خواست مردم است و بنابراین مشروع هست. به این از اینه که بخواد باشه هیچ نظامی نمیتونه ادعای مشروعیت بکنه و این یکی از مهمترین نکات هستش. یعنی اگر مردم در نظامی زندگی کنند که بهش باور نداشته باشن یا از آن خودشون ندانن، به چه درد مملکت و مردم خواهد خورد؟ ما از گروه های مختلف در افق ایران مهمان داریم. آیا میشه گفتش که این همون نمایشیست از دموکراسی و بیان آزاد عقاید و آرا و آیا این همون سیاستیست که تو شورای ملی هم شما پیشه کردین؟ ببینید، یکی از خصوصیت های نظام های باز، جوامع باز و نظام های دموکراتیک، مسئله تکثر هستش، مسئله در واقع پلورالیسم هستش. پلورالیسم به مفهومی که انواع اقسام اندیشه ها، نظرات، احزاب، خواسته ها میتونن در یک جامعه دموکراتیک حق شرکت، حق بیان و حق موجودیت داشته باشن. آنچه که نظم و ترتیب میده در یک جامعه دموکراتیک حکومت قانونه، قانونی که به دقت تشریح کننده نه تنها حقوق شهروندان یک کشوری هست، بلکه حد و حدود آزادی همه را هم ضمناً تعیین کرده. آزادی مطلق که در هیچ حکومت دموکراتیکی نیست، آزادی مشروط به این هستش که بنده از آزادی خودم تا حدی استفاده نکنم که به آزادی شما یا دیگری تجاوز بشه. بنابراین رعایت این اصول در قالب یک حکومت کثرت‌گرا اون پلورالیسم سیاسی و اون تعادلی رو میاره که همه اندیشه ها بتونن حق مساوی داشته باشن در بیانشون و البته در برخوردشون. مسلماً باز تاکید میکنم هرج و مرج نمیتونه باشه و همین دلیله که قانون اساسی کشور تعیین کننده تمام خطوط و محدودیت های قانونی است که در اون قالب شهروندان اون کشور میتوانند در قالب یک سیستم، در قالب نظام و در قالب قانون به اهداف خودشون و به زندگی خودشون برسن و حکومت های ناظر از مردم موظف هستند که در اجرای قوانین یا در تصویر قوانین در جهت سود جامعه و خواستهای مردم حرکت بکنن. حال در تمام نظام های دموکراتیک میبینیم که یک حالت در واقع سیکل های مختلفی پیش میاد که گاهی حزبای مثلا محافظه کارتر رو سر کار میان، بعضی وقتها حزبای لیبرالتر یا چپتر یا سوسیالیتر میان. این هم همیشه دیدیم، در حال این در امریکاش هم هست، یه دفعه مثلا حزب ریپابلیکن سر کار میاد، بعضی وقتها حزب دموکرات هستش. و من اعتقاد دارم که آینده سیاسی ایران به احتمال خیلی قوی یک نظام چند حزبی خواهد بود و بنابراین تمام این گرایش هایی که میبینیم در صحنه از راست بگیرید تا چپ میتوانند در قالب احزاب مدرن و سکولار امروز عمل بکنند که در قالب یک نظام سیاسی دموکراتیک سکولار رقابت های طبیعی حزبی خودش را داشته باشند در تشکیل دولت های آینده کشور و به اجرا گذاشتن هدف های سیاسی اقتصادی این احزاب. منتها ما امروز در زمانی داریم حرکت میکنیم که نه قانون اساسی هست، نه آزادی هست، نه حکومت مردمی در کار هست. بنابراین تنها راه رسیدن به این هدف ملی که خواسته تمامی آزادی خواهان ایران هست زمانی مؤثر خواهد بود که ما با یک برخورد فرامسلکی به پیش به این هدف بیاندیشیم. فقط از یک مقطع حزبی یا در قالب فقط خواسته مشخص خودمون به عنوان فرض بفرمایید چپی یا دست راستی یا جمهوری خواه یا طرفدار نظام پادشاهی فکر نکنید.
اون به جای خود محفوظ در زمان خودش هم این تمایز ها خواهد بود. اما امروز که مملکت ما در خطر هست، امروز که تمام ایرانیان آزاده بایستی به اساس کار بیاندیشن، و برای من همیشه همطور که میدانید محتوای نظام مطرح بوده و نه فرم نهاییش، بیاندیشیم به اصل آزادی، اصل دموکراسی، و در این راستا از تمام گرایش ها، از تمام کسانی که به اساس آزادی اعتقاد دارند، به اساس حقوق بشر اعتقاد دارند، جا دارد که در اینجا سهیم و شریک باشند در این هدف و فکر این نباشند که اگر اختلاف سلیقه از نظر دیدگاهمون نسبت به تمایلات حزبیمون یا نوع نظام داریم، این باعث این نشه که برای رسیدن به اون آینده مشترک نتونیم با هم دیگه کار بکنیم برای رسیدن به این هدف. این فلسفه بنیادی من بوده در این مرحله از پیکار برای رسیدن به آزادی در کشور. اساسا عشق به وطن تو جامعه ما که این روزها اسیر غربت هستیم چه جایگاه و معنایی داره؟ خب مسلم بسیاری هستن که علی رغم اینکه در حدود 35-6 سال پیش که خیلی ها مجبور شدن به ترک مملکت به علت تهدید آنی که نظام انقلابی جدید بر علیه اونها داشت، چون فرض بفرمایید در نظام پیشین کارمند بودن یا کاری بودن و یا اعضای یک مذهب دیگری بودن، به خصوص در مورد بهایی ها و یا مسیحی ها داریم فکر میکنیم امروز که بسیار بهشون داره در حال حاضر ظلم میشه، یعنی به طور کلی ها میگن تعداد بسیاری از همیهنانمون چه از نظر مذهبی چه از نظر تیره‌ای که بودن، به هر حال بهشون برخورد بسیار زننده شده به عنوان یک نظامی که در اصل یک نظام نجات پرست، یک نظام فاشیسته، و خب ترک وطن کردن، خانه نشین شدن، مجبور شدن زندگیشون از رو بسازن، اما کماکان هیچ وقت فراموش نکردن که کشورشون کشور ایران هست، بچه هاشون امروز حتی اونهایی که زبان فارسی رو شاید زیاد درست نتونن صحبت بکنن اما دلشون با ایران هست، این احساس رو من بارها و بارها دیدم در بسیاری از کشورها و فکر میکنم که بسیاری از این همیهنان عزیزمون که حالا شهروندان کشورهای دیگری هستن، حتی به اصطلاح پاسپورت های این ممالک رو دارن، هویت به اصطلاح دیگری پیدا کردن، اما هرگز ریشه خودشون رو فراموش نکردن. من ولیوم کامپیوتر کم میکنم، داشتم دنبال میکردم برنامه‌تون رو و دیدم فرصتیست که همطوری که دوستمون از درون تقاضا کردن شخصا بتونم پاسخ سوالشون رو بدهم. یکی از خاطراتی که از روز اول مبارزه در ذهنم هست و در ذهن بسیاری از همیهنانمون دورانی بود که بسیاری از جوانان ما به جبهه جنگ رفتن برای دفاع از خاک مملکت و یکی از چیزهایی که از همه بیشتر من رو آزار میده عنوان یک ایرانی این هستش که حکومت امروز سر کار داریم که واقعا کوچکترین زحمتی یا علاقه یا توجهی به وضعیتی که بسیاری از جانبازان، بسیاری از کسانی که در جنگ رفتن، معلول جنگ شدن، اونهایی که تحت حملات شیمیایی همچنان با وضعیت بسیار وخیمی هستن، هیچکی بهشون نمیرسه، واقعا چطور چنین چیز رو میتوان در چنین مملکتی که داریم تحمل کرد؟ و مسئله فقط این نیست که باز وضعیت این افراد رسید، بیشتر از یک دید آینده میگویم و شما خودتون میدانید دوستان که فلسفه من همیشه فلسفه آشتی ملی و عفو عمومی بوده در راستای روشی برای رسیدن به آینده بهتر. بایستی تمام نیروهای انتظامی، چه کسانی که در ارتش، چه کسانی که در سپاه، چه کسانی که بسیج و خیلی دیگر که دل بریدن از این نظام، یا اگر زمانی معتقد بودن کشور راهش اینه ولی تغییر عقیده دادن و میخوان به مام جامعه برگردن، بدانند که در آینده وضعشون تعمیر خواهد بود. برخلاف خمینی که اومد وزرا و ارتشیان رژیم سابق رو اعدام کرد، ما دنبال انتقام نیستیم، ما دنبال وضعیتی هستیم که هر چه زودتر مملکتمون به وضعیت آرامش و ثبات خودش برسه و برای هر چه زودتر رسیدن به این، تمام این افراد باید بدونن که وظیفه‌ای خواهند داشت در آینده و میتونن جزئی از راه حل باشن و نه جزئی از مشکل، و در اینجاست که باید بتونن که مردم ایران مشتاق این هستن که برگردن به آغوش مردم، ولی منتها سپر بلایی باشن برای مردم که اگر یه موقعی بعضی از بازماندگانی که این نظام هنوز
عنوان چماقداران خودش روشون حساب میکنه برای سرکوب مردم، بتونن در حفاظت و پاسداری از مردم بیدفاع و غیر مسلح خودشون در وضعیتی باشن که ازشون حفاظت بکنن. در اون آینده نه تنها وضع این دوستان رسیدگی خواهد شد، بلکه مطمئنن باید فکر این رو بکنیم که به چه شکلی میتوانن در جامعه نقش و جای خودشون رو داشته باشن، که در این راستا همطور که در یکی از برنامه ها دوستان اشاره کردن، من در صدد انتشار یک مانیفستی هستم که بسیاری از این نکات در اونجا خواهد اومد. هر حال خواستم از این فرصت استفاده کرده باشم و درود بفرستم به این جانباز و تمام کسانی که همراه او در مملکت ما بودن و واقعا جان خودشون رو در راه مملکت گذاشتن برای حفظ و دفاع از مملکت، که ما همگی به سهم خودشون بهشون افتخار میکنیم و درود ویژه دارم. سپاسگزارم. شاهصدا، شما وقتی پای تمامیت ارضی و ناموس وطن به میان آمد، بلند شدید و گفتید که آمادگی دارید تا به عنوان یک خلبان، به عنوان یک سرباز وطن برید و از مواضع نظامی ارتش عراق رو بمباران کنید و نگذارید نیروهای عراقی به ایران بیان، در حالی که بسیاری از سران و قوای ارتش هم کشته شده بودند، اعدام شده بودند و عملا ارتش ایران مسلح در مقابل ارتش تادندان مسلح بس عراق بود. سوال من اینجاست، میشه خودتون این مسئله رو مطرح کنید تا مردم از زبان خود شما که در اون لحظه حساس تاریخی چنین تصمیم میگرفتین شنونده این خاطره مهم و تاریخ ساز باشن؟ قطعا من در اون زمان در قاهره بودم و درست فکر کنم اشتباه نکنم دو سه ماه بعد از فوت پدرم بود و این اتفاق که رخ داد، واقعا به این فکر افتادم که بهترین نقشی که میتونم در اون زمان ایفا کنم چیست. دیدم هرچی باشه لااقل در رشته خلبانی و به عنوان یک خلبان شکاری بتوانم وظیفه ملی و میهنی خودم رو به عنوان یک سرباز وطن انجام بدم. از روز اول هدفم این بود و تنها بزرگترین اولویت من برای من حفظ خاک مملکتمون هستش که قرن‌هاست این تمدن و این ملت پا بر جا بوده و یک وجب بخواد از خاک مملکتم کم بشه، دیگه اون خطه برای من مملکت و ایران نیست و این اولین اولویت من هست و خواهد بود و در این راستا قطعا روی این انگیزه و با این خاطر بود که گفتم کاری به این ندارم که در حال حاضر یه حکومت انقلابی سر کار هست، ولی به هر حال وطن من از هر چیزی مهمتره و میخواستم که این رسالت رو انجام داده باشم، که البته سران سر کار این رو نپذیرفتند از ترس این که فکر کنن لابد یک سری زیر نیم کاسه هست و نمیدونم قصد کودتایی بر علیهشون هست و از این حرفا، ولی به هر حال این یه واقعیت تاریخی است و در حال اون انگیزه من در اون زمان بود و امروز هم هست. اگر امروز به کشور من کوچکترین تجاوزی بشه، بار دیگر همین اولویت رو در نظر خواهم گرفت که اولین چیز برای من دفاع و حراست از مرز و بوم کشورم هست. شاید همین انگیزه و همین دلیله که شما همواره در مقابل همهمه هایی که در مورد حمله از طرف هر دولت بزرگ جهانی یا منطقه‌ای به ایران شده ایستادگی کردید و گفتید که راه تغییر در ایران از خونریزی و جنگ نمیگذره و معتقد به صلح، برادری و آشتی و تغییر از درون در ایران هستین. میشه مسئله این مسئله، یعنی این مسئله‌ای که بر اساس باور و فلسفه شما بایستی خود مردم کشور رو تغییر بدن رو هم مشخصا توضیح بدید تا هموطنان ما بهتر و بهتر درکش کنن؟ با شرایطی که کافی اگه فراهم بشه امکان این تغییر رو بدون عبور از یک روش خشونت‌آمیز یا برخورد نظامی به کشورمون بتونم انجام داد، به این مسئله کاملا اعتقاد دارم و باور میکنم که این کار امکان پذیر هست به شرطی که تمام شرایطش مهیا باشه و به هر حال معتقد هستم که این شاید کم هزینه ترین راه تغییر وضعیت سیاسی در کشورمون هست و خواهد بود. مهمتر از این، ما همیشه در تاریخ مملکتمون صحبت از استقلال، صحبت از عدم دخالت خارجی میکردیم و بنابراین نمیتونیم از یک سو ادعای استقلال طلبی رو داشته باشیم ولی از طرف دیگر در انتظار یک دخالت خارجی باشیم و یا اینکه یک نوع سناریویی رو بپذیریم که نتیجهش میتونه لطمه بزنه به اون استقلال و آزادی که کشورمون باید داشته باشه. بنابراین هرچی که هستش در همت و توان نهایتاً خود مردم کشور هست و البته هیچ ایرادی نداره که مورد حمایت دیگران در خارج از جهان قرار بگیریم، منتها نه در یک سناریویی که آنها بیان و کشور ما رو
بهش حمله کنن، یا مثلا فرض کنید وضعیت که در همسایگی ما پیش اومد در عراق، نه، اما حمایت کنن از مردم. و این حرفی است که من سالهاست دارم به سیاسیون جهان میزنم، چه در امریکا، چه در اروپا، چه در منطقه، که شما فقط به دو مسئله اکتفا کردید تا به حال. یکی دیپلماسی بوده و در نبود موفقیت راهکارهای نظامی. اما 36 ساله که ارتباطتون فقط با نظام بوده و نمایندگانش، ولی در این 36 سال هرگز نیومدید و با خود مردم ایران و نمایندگان اکثریت مردم که خارج از این نظام هستند کوچکترین گفتگویی داشته باشید و به قصد حمایت از مردم ایران برای یک تغییر کلی در ایران حمایت بکنید. اگر این کار انجام بشه دوستان، به نظر من هیچ نیازی به این که وضعیت به جایی بکشه که بخوایم از طریق خشونت‌آمیز یا با مداخله نظامی به این وضعیت برسیم نیازمند نخواهیم بود. بنابراین امیدوارم که همگی همیهنان هم به این مسئله توجه بکنن، اعتقاد داشته باشن. مهمترین فاکتور در این تغییر و کم هزینه تر شدن این تغییر برای مردم، همراهی و همکاری به خصوص از طرف نیروهای انتظامی کشورمون خواهد هست. طرف کی قرار گرفتن و با مردم ایران باشن در مقابل نظام و نه برعکس. میخوام به عنوان یک کسی که خودتون لباس نظامی ارتش ایران رو برتن کردید و افتخار خدمت به عنوان سرباز به ایران رو داشتید و هنوز هم دارین، نسبت به ارتشیان ایران که پیش از وقوع انقلاب 57 و چه ارتشیان شریف و غیرتمند امروز ایران که هنوز که هنوز دلشون با مردم ایران میتپه، پیامی رو به عنوان حسن ختام این گفتگوی کوتاه تلفنی که داشتیم ارائه بفرمایید. خب همیهنان میدانن که کسانی که میرن در رشته به اصطلاح نظامی و اونیفرمی رو به تن دارن که نمایانگر یک وظیفه بسیار خطیری است که به این نوع افراد محول میشه، که نهایتا برمیگرده به دفاع از مرزهای مملکت و یا خدماتی که در حفظ امنیت برای اینکه جامعه رفاه بیشتری و آسایش بیشتری و امنیت بیشتری داشته باشه، نیروهای پلیس، نیروهای شهربانی، به حال هر اونیفرمی، حتی پیشاهنگان، این یک چیزی شبیه به اون مقدس بودن پرچم یک کشور هستش. و من به این مسائل شخصا خب همیشه اعتقاد داشتم و با کمال افتخار هر زمانی که یک اونیفرم به هر نوعی به تنم بود احساس میکردم که این یک رسالتیست که تفویض میشه به یک شخصیتی و به یک کسی یا به یک فردی، چه سرباز وظیفه باشه تا فرض بکنید فرمانده رده بالاتر و در تمام رشته ها. فکر کنم بسیاری از همیهنان همیشه یک نگاه، البته اون زمانو میگم، با افتخاری داشتن نسبت به کسانی که در اون زمان اونیفرم داشتن. امروز اونیفرم تبدیل شده به یک نموداری از سرکوب، در صورتی که هیچ وقت اینطور نبوده و نباید هم باشه. برای همینه که به خصوص فکر کنم مقدار زیادی از این بار رو، متاسفانه تمام این انگهایی که چسبیده رو، بسیاری از دوستان میکشند و در واقع نه تنها هیچ نتیجه از این وضعیت نبردن، بلکه تازه دارن لطمات فکری رو میخورن. بنابراین این وضعیت باز تغییر پیدا بکنه و مطمئنا تغییر هم پیدا خواهد کرد با همت همگی. و طبیعی است که من به عنوان کسی که زمانی به حال جزء اونیفرم پوشان هم بودم، یک رابطه و یک احساس ویژه‌ای دارم نسبت به تمام کسانی که در این وظایف رو در کشور ما انجام داده بودند و امروز میدهند و قطعا در آینده انجام خواهند داد. متشکرم شاهزاده رضا پهلوی که از طریق خط تلفن با استودیوی ما در لس آنجلس همراه بودید. سپاسگزارم از شما. سپاس از شما شاهزاده. سپاس از شما و درود به تمام همیهنان. متشکرم. مرسی.